سلام به کانال فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی خوش اومدید. فرهنگ دریایی، خود کلمه فرهنگ دریایی هم تفسیر لازم داره که اصلا چرا فرهنگ، چرا دریایی، چه معنی داره. فرهنگ سازی در هر تخصص و رشته‌ای اهمیت داره. در تخصص دریایی خیلی اهمیت داره. چرا؟ برای اینکه خیلی دور از ذهنه. دریا محیط ما نیست. انسان برای زندگی در دریا خلق نشده. شاید زمانی میگن موجودات اولیه از دریا به ساحل اومدن، ولی الان چیزی مسلمه اینه که دریا محیط ما نیست. برای همین برای رفتن به محیطی که محیط ما نیست احتیاج به دانش، تخصص، تجربه و ابزار مناسب است. برای اینکه ما با فرهنگ دریا آشنا بشیم باید اول با مفاهیم اصلی آشنا بشیم. یکی از مفاهیم خیلی مهم کاپیتان یا همون ناخوده است. هر شناوری، هر قایقی، هر بلمی، کلکی، هر واحدی که بخواد دریا بره باید یک نفر مسئول داشته باشه. در انگلیسی بهش میگن مستر، مسئول کشتی، یا کاپیتان و در فارسی ناخدا. ناخدا در زبان فارسی یه مفهوم جالبی داره. من ناخدای نیروی دریایی بودم. بارها اما میپرسیدن که نا به معنی منفی در زبان فارسی و خدا که به معنی گاد، خدا. بعد گفتن ناخدا پس میشه منفی خدا، یعنی شما بی خدا. به ما میگفتن که چرا شما بی خدا هستید حالا که شما تو دریا هستید. این یک اصطلاحیه که در مرور زمان جوری شده. در فارسی باستان ناو به معنی کشتی بوده. امروزه به ناوهای جنگی به هم میگن ناو. وقتی میگن ناو منظورشون کشتی جنگیه و به کشتی تجاری نمیگن ناو. اما در گذشته به هر کشتی میگفتن ناو. خدا در زبان فارسی به معنی مالک و صاحبه. پس اگه بگیم ناو خدا یعنی صاحب و مالک کشتی. این کلمه ناو خدا در مرور زمان واوش یواش یواش کردن تلفظ نشده، شده ناو خدا شده ناخدا. و الان ناخدا یک به اصطلاح چیز جا افتاده و دقیقه. به همین دلیل هیچ ربطی به بی خدا نداره. این یکی از چیزایی که خیلی خیلی عوام میپرسن، مثلا میگن چرا ناخدا؟ علتش اینه. ولی خب در زبان لاتین تقریبا تمام زبان‌های لاتین خیلی شبیه به هم، حالا از کاپیتان، کاپیتان و چیزهای مختلف در انگلیسی، روسی، فرانسوی، آلمانی همه خیلی هم شبیه هستن. در طور هوش همین لغت استفاده میشه. اولین مفهومی دریایی همون ناخدا یا کاپیتان یا خود ما هستیم که مسئول و جوابگو، پاسخگو و هدایت کننده کشتی هستیم. یک اشتباه دیگه که پیش میاد اینه که ناخدا در فارسی و در انگلیسی دو تا مفهوم داره. در نیروی دریایی ناخدا یک درجه است. از درجه معادل سرگرد نیروی زمینی و نیروی هوایی میشه ناخدا سوم، سرهنگ دوم میشه ناخدا دوم و سرهنگ تمام میشه ناخدا یکم. و اون یکمشون وقتی نمیگن ناخدا یعنی ناخدا یکم. خب یه درجه است. اما هر شناوری، هر واحدی، هر قایقی، بلمی یا کشتی، لنج، هر چیزی یک مسئول داره. به اون مسئول هم میگن ناخدا. در انگلیسی هم همینطوری. در انگلیسی کلمه کاپیتان، در نیروی زمینی هم اونا کاپیتان دارن. نیروی زمینی سروان رو بهش میگن کاپیتان. فرمانده یک کمپانی یا گروهان میشه کاپیتان. اگه فیلم برباد دفتر رو دیده باشید در اونجا میگن سروان باتلر، ولی در انگلیسی میگن کاپیتان باتلر، سروان باتلر که مثلا کلارک گیبل بود. اما در نیروی دریایی اونجا هم کاپیتان به معنی ناخدا کسیه که 4 تا خط روشونش هست، علامتش 4 تا خط صاف پهنه، چون خطای نیروی دریایی بعضی باریکه بعضی پهنه. 4 تا خط پهن به معنی کاپیتانه. در هوا و در آسمان، حتی در
هواپیمای تجاری هم اگه شما ببینید کپتین که از روی دریا برداشته شده، یعنی گرفتن لغت‌های هوایی از، یعنی در واقع عربا به هواپیما میگن سفینه، یعنی کشتی، در واقع کشتی هواییه. اونها هم کشتی هوایی الگو بردارشون از دریاست، درجاتشون، لباسشون، کلاشون از دریا برداشته شده و اونجا هم کپتین با 4 تا خط میشه کپتین و اون که 3 تا خط داره که ما به کمک خلبان میشناسیم در فارسی به معنی افسر اوله. پس این مفهوم اولیه، یعنی اولین ویدیو ما در رابطه با مفهوم دری به خود شخص ناخدا برمیگرده. به این فکر کنید، توجه کنید و اگر چیزی تو خیابون کسی دیدید که 4 تا خط داره مطمئن باشید اون ناخداست و کپتنه. اگه کمتر داره میاد تا پایین تا مرحله بعدی. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار بگیره.